Hej och välkomna allihopa på den här program från World Channel. Idag vi skaffade ett annat program som handlar om flyktingar i Grekland. Det finns en plats, ganska känd plats som heter Moria Camp, och där bor tusentals människor, tusentals flyktingar med väldigt dålig situation. Idag vi bjuder 4 gäster från olika länder inom EU. Vi börjar prata angående om detta problemet. Våra gäster är från Belgien, Holland, Tyskland och Grekland. Om ni vill, ni kan gärna sätta kvar till sista av våra program. Ursäkta mig för att vi pratar bara på persiska. Tack! درود از ادب خدمت تمامی شما بینندگان گرامی و حضار محترم و ارجمند که همین لحظه بیننده برنامه ما از کانال جهان و کانال کیهان میباشید. رضا احمدی هستم با یک برنامه دیگر از سری برنامه های با شما در خدمت و در حضور شما هموطنان، همزبانان، همفرهنگیان و تمام شما بینندگان عزیز قرار دارم. برنامه با شما امروز به خواهش تعداد زیادی از دوستان ما و هموطنان ما اتخاذ گردیده است، به خاطر اینکه ما باید در این برنامه شرایط و وضعیت مهاجرین یونان را به بحث و بررسی بگیریم که مهمانهای مختلف را از شهرها و کشورهای مختلف اروپا ما دعوت کردیم که حتما بیننده برنامه ما تا آخر برنامه باشید. ما مهمان های ما از اتریش، هلند، آلمان و یونان می باشند. ما همین لحظه جناب غوث الدین میر و رئیس کانون فرهنگی افغانستان در اتریش، بنیانگذار و صاحب امتیاز فصلنامه بانو ناشراندیشه زنان افغانستان در اروپا را با خود از اتریش دارند. جناب آقای میر، شما را خیر مقدم عرض میکنیم. ما در خدمت هستیم که صحبت هایتان را بشنویم. سلامت باشید، زنده باشید. لطف کنید شما سلامت باشید. زنده باشید. جناب آقای میر، گفته میشه که شما در این اواخر تشریف برده بودین در یونان و شرایط مهاجرین ما را در اونجا شما بررسی کردین و آنها را از نزدیک ملاقات کردین. چی چیزهایی در اونجا اتفاق افتاده؟ تشکر از شما آقای احمدی عزیز، تشکر از دستاندرکاران چینل تلویزیونی کیهان. خوشحال هستم که منایس یک هموطن، منایس یک بنده خدا و منایس یک کسی که خود در خدمت مردم میدانم در خدمت شما هم قرار دارم. ما رسانه ها را تعقیب میکردم، همونطور که شما گفتید مسئول فرهنگی انجمن فرهنگی افغان در اتریش هستم، بنیانگذار و صاحب امتیاز فصلنامه بانو هستم. اینجا ما اخبار که میدیدم از لوسبوس و موریای یونان خبرهای جالب میشنیدم. این وقتی که خبرهای جالب میشنیدم برای ما این دردناک بود که هر حالت میشنیدیم که بالای کمپا حمله میشه، زن و مرد، اطفال، پیرمرد، پیرزن، اطفال خرد، دختران جوان ما و شما در روی خیابان استراحت میکنن. باز تصمیم گرفتم که از نام انجمن خودم و مجله بانو و دیدار وطن داره خود برم. رفتم آخر هفته با تماسی که با جناب علی انصاری دارم، باز اونا بعدا فکر میکنم برای شما پروگرام دارن. اونا در جزیره بودن، برام پیام دادن که حالات خراب است. ما رفتم در آتن، رفتم چون زمان ما کم بود، ما میخواستم که یک سری ببینم پس بهم برگردم. در آتن که رفتم در کمپ ویکتوریا و در پارک ویکتوریا و چندین پارک‌های دیگه که رفتم دیدم حالات دیدم که از جزیره ها بدتر بود. زن و مرد ما، پیرمرد ما، جوانای ما همشان در خیابان استراحت بودن، به عالم بی سرنوشتی به سر می‌بردن. آقای احمدی، جالب ترینش که برای ما مناسب کسی که 20-25 سال در اتریش زندگی میکنم، در اروپا زندگی میکنم، این بود که با داستان‌های مختلف سر خوردم. یکی که کسایی بودن که بدبخت بودن و گفتن که سرنوشت معلوم نیست و از این موسم به اون موسم میرفتن.
دو کسایی بودن که با ایشان صحبت‌های داشتم، زیادتر از اینا بانوان بودن که اینا از قبولی رنگ می‌بردن، میگفتن چرا ما قبول شدیم، نمی‌خواستیم قبول شویم. این بسیار برای من جالب بود که دیگه در کشورهای سویدن و اتریش و آلمان اینجا خوشحال میشن که قبول شوند، و برعکس میگفتن ما بدبخت شدیم. چرا بدبخت شدیم؟ گفتن خانه هایی که برای ما موسسات قبلا میدادن حالا برای ما مکتوب بوده که شما چون قبول شدین ظرف 3 ماه خانه رو ترک کنین و هر جایی که برین دلتون. یعنی پناهنده ما شما در چند کاتگوری تعلق به اصطلاح قرار داره، کاتگوریایی که مختلف است، ولی که در مجموع همه از اینا وقتی که داخل یونان میشن با امید از این نیستن که اونا در یونان زندگی کنن. اونا با امید هستن که از یونان دروازه اول اروپا است و بسیارشان برای ما میگفتن که مثلا توقع شما چی است از جامعه جهانی؟ مثلا دروازه رو بریم آواز کنیم که ما بریم آلمان بریم، سویدن بریم، نروژ بریم، هلند بریم، انگلستان بریم. این پناهنده که در داخل یونان میشه با امید عظیمه که اینجا نمیخوایم باشم. با اون دلیل است که اونا زبان یاد نمیگیرن اونجا. وقتی زبان یاد نگرفتن تعداد زیاده که یونانی ها حکومت یونان قبول میکنه، اینجاست که برای یک مشکل عظیم پیدا میشه. زبان یاد ندارن، طبقه اوناست، کار کردن نمیتونن، کار در جامعه برای مردم دیگه نیستم. جامعه اروپایی یونان که هسته بسیار در فقر مثلا برای مردم خودش، شهرها و رستوران ها بسته است. مثلا یک مثال بسیار جالبه که من از یک کارمند دولتی شنیدم، از کارمند صلیب سرخ شنیدم که از همکارای سابقه ما بودن در یونان، گفت که ما سال قبل در حدود 30 میلیون چیز داشتیم در یونان، کسایی که با سیاحت می آمدن و توریستایی که توریست و جهانگرد داشتن، در واقع جهانگرد داشتن که در یونان می آمدن. امسال 1 میلیون نداشتیم. اینا شما محاسبه کنید وقتی که در کشوری که 30 میلیون بیام و 30 میلیون وقتی که روز $100 مصرف کنه و چند میلیون میشه، یک طرف یادش به حکومت می و بازار می اقتصاد میچرخه و یک سالی که 1 میلیون نفر نبیایم برای اونا دردناک بود. خودشون دچار مشکلات اقتصادی است، خود کشور یونان دچار مشکل اقتصادی است. با این حالت بود که اونا بحثایی که داشتیم با ایشان، یکی و دومی که کسایی که قبول میشن و طبقه اونا از قبول میشن و باز اینا را به اصطلاح میگن که شما برین براتون جای پیدا کنین، یا یک دچار یک پروبلم تازه میشن. فصل دوم برشان باز میشه، دچار پروبلم میشن، پشت خانه میگردن. آقای احمدی جالب ترین چیزی که من دیدم در پارکا و یکی خداوند انصاف آدمای ظالمه که در جهان موجود است، و از آدمای ظالم در بین جامعه ما و شما زیاد است. مثلا قاچاقبرایی که انسان هستن، قاچاقبرای انسان در ایران زندگی میکنن. 3-4-5 خانم برای ما قصه کردن که اینا پیسه خود به اصطلاح خودشون که میگفتن، میگه ما با دکاندار فلانی قاچاقبر خواباندیم، حالا که میگیم چی وقت ما رو میبری حتی پول ما رو نمیتن، پول ما رو پس نمیتن. یک طرف قضیه است که بسیار کسا که میگه که خیلی خانمت و بچه‌هایت روان کن، یا خانمش یک طفل داره 2 طفل داره میگیره ما بخوایم که خود روان کنیم، یک هفته خانمت برکت ما در جزیره باشه. بعد از یک هفته وقت در جزیره میبره اینا را پس دوباره پس میارن. یک بدبختی دیگه است که اینجا به اصطلاح هم خانه را دست میده، هم آبرو را دست میده و هم رفتنش به جامعه دیگه، به کشورهای دیگه اروپایی نمیشه. کسایی است که میگن که آیدی کارت میگن و آیدی کارت مفروشن و میخرن و به اصطلاح خودشون که اصطلاحات برای ما نو بود، اصطلاحاتی که مجا رفتم نو میشنیدم، گفتم امشب گیم میزنیم. من ایران میگم گیم از چی هست؟ وقتی که گفتم گیم چی هست، گفتم که امشب نفر برای ما گفته شما را از تیکت براتون میخرم، از فلان جای شما پرواز میکنیم. این بیچاره پس برگشت میشدن، دچار یک مشکلات عظیم میشدن اقتصادی، تیکتشان میسوخت، پولشان میسوختن، مسائلشان میسوخت. برمیگشتن کسی که کمک هایشان فامیل خانواده‌هایشون از اروپا و امریکا و کانادا و داخل ایران حتی تعدادشان فامیلایشون کمک برشان میکرد، یک راهی بود. تعداد بیچاره‌ای بودن که چه راهی دروازه ها بسته میشد، چیزی که داشتن نداشتن کلشون فروخته بودن و این باور میکنن که بسیاری از یا با داشتن یک پامپازی برای طفل خود باید بخرن نداشتن خودشون.
بسیار عالی جناب غوث الدین گرامی. بینندگان عزیز، همونطور که مستحضر هستین جناب غوث الدین بسیار توضیحات مفصل و جامع را راجع به مهاجرین یونان، راجع به شرایط آنها دادن، ولی این نقطه های مهمه که میشه او را بازگو کنیم و یادآوری کنیم این هست که قاچاقبرا بسیار سوء استفاده های بزرگ را، سوء استفاده های بی‌رحمانه را از خانواده ها و از اطفال و نوجوانان و بی‌ویژه بانوان میکنه. چنانچه جناب غوث الدین صاحب مستند و رسما خودشان دیدن و این مسئله را تایید کردن و این را با شما شریک ساختن. عدم یاد گرفتن و تمرکز مهاجرین ما در یونان و عدم تمرکزشان روی زبان یگانه مشکل آنها می باشه، زیرا اونها تصمیم برای ماندن در اونجا ندارن. ولی همزمانی که ما در خدمت جناب غوث الدین هستیم و صحبت‌هایشان را میشنویم، ولی من خودم شخصا به عنوان یک تبعه افغانستان از تمام جوانان، خانواده‌ها و دوستانی که در مقیم کشور یونان هستند باید توجه ویژه‌ای را در قسمت آموختن زبان داشته باشد. بسیار عالی جناب غوث الدین گرامی. اگر اولویت بندی بکنم با توجه به اینکه شما رفتین از نزدیک این مهاجرین را دیدین و دردهایشان را شنیدین و گزارش‌های موثق را خودتان بررسی کردین، آیا شما اگر اولویت بندی بکنم چه مشکلات در قدم نخست فراروی این مهاجرین میباشه؟ مشکلات اولی از اینا که هست، ما گفتم اونا اعتماد ندارن که جمعی مانن یا نایمانن. یک مشکل دوم یک اساسی است، فقر است، بدبختی است، ناامیدی است و اینا با قاچاقبرای یا خانواده‌ای که بر از نام آدم ایتک شما در اروپا رسیده، یونان رسیدیم، باز دروازه اروپا برای شما باز است و اخبار اطلاع رسانی غلط بر از نام میشه تبلیغ میشه. این خود به خود تعداد زیاد دارم مشوقش است که ما تیز در یونان برم، از یونان تیز به زودترین فرصت بر کشورهای دیگه اروپایی میرسم. اما اینجا مهمتر گپ اینجاست که وقتی که یک مهاجر در یونان خودش فقر اقتصادی دارم، یونان نمیتونه مثل سویدن و اتریش و آلمان و نروژ و کشورهای دیگه اروپایی واره که به اصطلاح با کمک‌های که مسکن است برای زنابطه یا کمپ‌هایی که مهاجرین به اصطلاح جا به جا میشن برایشان مهیا بسازه. اینی مشکلات است که اونا وقتی که میان اول در کمپ‌ها میباشن، دومش میخوان که هرچطور دروازه برایشان باز شوه. معلوماتایی که برایشان داده شده از قبل به طرف قاچاقبر یا خانواده یا دوستایشان، خویش و اقاربشان که تو آمدی تمام از کارت، این باید وعده گرفته شده از بهشان، باید به اصطلاح حقانیت برایشان گفت. ما وقتی که با فامیلایی که دیدم که اونا هیچ امکانات خوردنی، امکانات هیچ چیز نداشتن، باور کنید احمدی صاحب، وقت ما رفتم دست به کار شدم، چون آدم اپراتیفیستم، روز اول که رفتم روز دوم کوشش کردم برای 60 خانواده مواد خوراکه بخرم. وقت میفهمی شما توضیح کردن از بسیار مشکل بود برای من. دوستم تشکر میکنم که زمینه سازی کردن. یک محل از امریکایی بودن موضوع گرفتم و در وجه فامیلا رو بهشون مواد توضیح کردم. براشون همین گپ گفتم که اگر شما در اروپایی که با کشورهای دیگه که شما اروپا میگین و یا اروپا نمیگین میایین، اونجا هم فصلهای جدیدی برای شما باز میشه، روی مسائل مشکلات پردگیتون قبول میشه، نمیشه، دیپورت میشن، میمانین. این گپا رو شما باید محاسبه کنین کدتان وقتی که یک آرزو دارین که من چیزی نمیخوام زندگی کنم. یک امید از در یونان قطع است اصلا. اما کسایی رو دیدم که از 20 سال 25 سال در یونان زندگی میکنن، بهترین زندگی ها ندارن، چون اونها زبان آموختن اونجا، کوشش کردن کاریابی رو برای خودشون مسئله کنن، دوای رسمی کار میکنن، در روتکورایز کار میکنن، در موسسات خیریه کار میکنن. این زمینه کار هست برای مردم اگر بخواه کسی بخواه، ولیکن نمیخواین. اینمی مشکل اساسی که اوجا ما دیدم، با یه امید نمیکنه یونان باشه، امیدش نیست و توقع بسیار به حد است از بسیاری کسا. من نمیفهم که معذرت میخوایم، امیدوار هستم کسی مرا مورد انتقاد قرار نده. من نمیفهم وقتی که تو در حالت بدبختی قرار داری، در لاگر 1 سال 2 سال زندگی میکنی، در از این کم به اون کم، از این خیابان به اون خیابان، پس چی ضرورت است که طفل به دنیا بیارین؟ طفل زیاد در یونان به اصطلاح در ظرف 2 سال که 1 سال که باشن، یک طفل 2 طفل به دنیا میارن. یا یک مشکل است برای بیچاره بدبختی است. طفل اسناد ندارن، طفلکای خردشیر ندارن، پامپاز ندارن و اقتصاد یونان اجاب نمیکنه با شکل که اینا رو حمایت کنه، مثل که در اروپای که کشورهایی که ما شما زندگی میکنیم برای طفل کمکای مالی میشه. این وقت که این شرایط میفهمین، با این شرایط خانواده هم خدا یار کنن. من یک مطلب بسیار جالب است، میگم چیز گندم تر است، چیز آسیا کنده است.
چیزی که ما ظالم هستیم، چیزی هم خب نمیخوایم که به اصطلاح بیاموزیم و چیز دیگه هم هست که شرایط جامعه هم بر ما و شما با سرنوشت زندگی های ما و شما بازی میکنن. ما بسیار متاثر هستم که اینجا قربانی اصلی بانوهای بیچاره هستن. بله متاسف. این خانمایی که یک دختر جوان برای شما احمدی صاحب قصه شورت میکنم، در رستوران افغانی بود یا ششتم، اما یک سه فامیلا وطنداره ما شما شده بود، اونا رفتن می خانم‌ها کشته بود، نکش اون دخترک که 20-22 ساله بود اونجا نشست مان. ما ایسر غذا میخوردم، رای دوستم ازش پرسان کردم که بچی خوب هستی، از کجای افغانستان هستی؟ گفت از بامیان هستم، اینجا اومدیم از تو. گفتم چی آرزو داری؟ خوب گوش کن آقای احمدی. برای این دخترک پرسان کردم، گفتم آرزوی چی است؟ فکر کردم مثلا کنیم سال 2 سال زندگی میکنیم. علی کلمه نبود که از این آرزو پرسان کردم، یک بم اتم بود. این دخترک چنان گریه کرد، چنان فقصد گریه کرد، دل ما پاره شد برش. یک دختر جوان وطن موتور میشه، تنها زندگی میکنه، 20 ساله عمرش است و هر کس، هر انسان بدبخت افغانی خودم رو گرفته تو دیگر قاچاق برای از او سوء استفاده بد میکنه، او رو آرزوهایش پایمال کردن، بیچاره زندگیش رو تباه کردن. این قدر رنجاور است. وقتی که در خیابانا میری با دخترای جوان و بچهای جوان میشینی گپ میزنی، دلت میکفه، از انسانیت نفرت پیدا میکنی، میگه ای خدا از کین عالم، از خدا یا از بنده های نادان او. رنج میبری، به خدا رنج میبری. به خدا من در 2 روز 3 روزی که بودم فقط گیرم میکردم برای زناب که تحمل کردم، نمیتونستم که گپ میزدم. پیرمرد دیدم، شما بفرمایید در صفحه فیسبوک من ویدیوها رو ببینید و چک من نشر کردم. منتها با اساس به اصطلاح که ما شما داتن شوت میگیم یا به اصطلاح محافظت حقوق انسان ها میگیم، با بسیاری ویدیوهایی که داشتم مجه نگرفتم، قطعشون کردم، پاکشون کردم. مثلا میگیری می دختره که بدبختی دختره که مثلا فجایع دیگری که مشاهده میکنه که هموطن در جان هموطن خود قصه میزنه، در داخل وطن میبینید که ما شما فروخته شدیم، در بیرون ما جان که دیگه خود میزنیم، در شرایط هجرت به اصطلاح بخوایم به اصطلاح که دیگه خود چه قسم فریب بدیم و یکی خصوصا بازینا اقتدار از اینا که فریب میخورن بیچاره ها را بگن که بیا فاملایت روان که ما از طریق جزیره باز یک هفته‌باد کارش جور میکنیم و آلمان و اروپا روان میکنیم. این نمی خودش دل کردنش یک روز خانواده خود میکشه و روان میکنه و از مجبوریت بسیار زیاده. ما با دختر بلوچ سر خوردم که قربانی بسیار حادثات شده بود، اما آنقدر خوش ما آمد از همت از دختر بلوچ، آنقدر خوش آمد که ما داستان از این میگم همت را از یک دختر بلوچ بیاموزیم. این دخترک خود قربانی نساخت ولیکن به همت کرد. بسیار حادثات ناگوار برای زیر رخ داد به دختر که میخواستن از این سوء استفاده کنن. در اون شرایط بعد کمپای چی ترکیه بود چی یونان بود، اما همت کرد خود نگاه کرد، ولیکن یک نفر بود دیگر بسیار از قربانی شدن. چرا کار شدن؟ واقعا جناب غوث‌الدین گرامی در قسمت ولادت و یا آوردن فرزند و یا بچه دار شدن عدم آگاهی مردم و جامعه به ویژه همین قشر آسیب پذیر مهاجرین، اینها بسیار در یک شرایط بحرانی قرار دارد. اینها چون بدبختی است، خودشون بدبخت نیستن و طفل دیگر هم بدبخت میسازن. طفل معصوم که نمیتواند میشه و همچنان انتظارات و توقعایی که اکثرا غلط و اکثرا نادرست می باشه در خورد اینها داده میشه قبل از او که از وطن اینا حرکت کنه، قبل از او که از همو کشور و همو مکانی که اینا زندگی میکنه قبل از اون که حرکت کنن توقعای خیلی بالا دارن. یعنی قاچاقبرا و مافیاهای بین المللی به اینا خیلی اطلاعات غلط را میدهد به خاطر اینکه که بتونه از اونها اخاذی بکنن. اونا به محض اینکه به یونان رسیدن فکر میکنن که تمام مشکلاتشان حل میشه، در حالی که چنین نیست. و به نظر شما جناب غوث‌الدین گرامی، ما اگر چون وقت برنامه ما خیلی نیست، ما کم کم به پایان برنامه نزدیک میشیم، تمام ارگان ها و سازمان ها و فعالین حقوق بشر که در سطح اروپا زندگی میکنه و توانایی داره، پیشنهاد شما چی هست که کمک این عده از قشر جامعه ما برای مهاجرین یونان چی باید باشه؟
اگر ما دست به هم بتیم در حالی که شما خبر دارین یک فراخوان است که همکار عزیز مجله بانوی ما خانم فرشته نوری کار برای انداخته، اگر ما بتونیم تمام نهادات دست به هم بتیم و جلسات مشترک را با سازمان ملل تنظیم کنیم، سطح آگاهی و تدارک خود پیش بریم در جامعه که هستن، سفرهای مشترک داشته باشیم، با اونا هم دردی داشته باشیم، بر اونا معلومات منظم‌تر براشون بدیم، کوشش کنیم که اونا را در بخش اینتگراسیون و یا شامل شدن در جامعه، منحل شدن در جامعه و تشویقشون کنیم. کوشش کنیم که ماهایی که اینجا امکانات بیشتر داریم یا از طریق نهادهای خود یا از طریق موسسات دیگه یک موضوعی براشون آشاییم. اینا را به اصطلاح تلاش کنیم که مثلا ما چی پلان داریم، ما برگشتیم دوباره که دولت اوتیش میخوایم داخل تماس شوم با دنیای جوانان اوتیش قرار وعده گذاشتیم. اگر ما بتونیم یک خانه امن را داخل یونان برای خانمایی که به اصطلاح به جا در بدر میشن و در خیابان خواب میکنن، اگر ما بتونیم تنظیم کنیم برای از اونا که حداقل امن باشن، حداقل به اصطلاح از بدبختی از اونا که از دیگه سوء استفاده بد نکنن از اونا. یکی پیشنهاد ما هستم با اولاداشون باید بتونیم برسیم و ما مطابق قانون بین المللی یک انسان حق به وقتی در یونان رسید اتحادیه اروپا وظیفه‌اش است که تقسیم کنه با ایشان. صحیح است که اینا دلیل خود میگن که مثلا میگن این آخر مثلا دولت اوتیش برای ما گفتن که این آخرین کار نیست، این پایان کار نیست. ما 2000 نفر که از یونان بگیریم سبب باز 4000 دیگه جمع میشه. یک مسئله بین المللی است، ولیکن حداقل اگه ما بتونیم که با نمونه‌ای که اصلا با ارگان‌های سازمان‌های حقوق بشر و یونسیار و دیگران داخل تماسیم که نهادهایی که در اروپا هستن یک نوع همبستگیش داشته باشن، معلومات‌های مکمل برای اونها بدن تا زندگی از اونها از تغییر کنه، بتونن شامل جامعه خود بسازن و از روی خیابان‌ها و از تظاهرات حق و ناق و هر روزی که به اصطلاح حقشون هسته و اونا به اصطلاح میخوان که برای زندگی لوم. و چیزی که من بسیار زیاد جدیدم متوجه شدم، برای ما آدم آگاهی را از اول بده که یونان که آمدی فردایش تو دیگه دروازه اروپا برای تو باز نیست که از طرف رفتی بریم. یا که داداشون میگه که شما این آگاهی را باید آگاهی دی بسیار مهم است. وقتی برای ما آگاهی داده شد که برادر وقتی در مدت باید تو کم تیر کنی، مجبور است یک کم تیر کنی و حکومت یونان باید از امور کمک‌های جهانی که برایش بشه از این استفاده سالم کنه، همین برای خود ماجین مصرف کنه، برایشون کمپای منظم‌تر را که داخل اونا یک حمام کنه بتونن، طفلشون غذا خورده بتونن، با مکتب رفته بتونن، بیمه صحی داشته باشه در اقل دموجه. اینی کار ما فشار پرتیم سازمان‌های جهانی که مثل که در کشورهای اروپایی بیمه صحی دارن، اونا بهشون کمک‌های ابتدایی در مسئله حق تحصیل برای اولادش میباشه و حق زندگی باشه، اونمون اقل برشون مهیا بسازن که در یونان هم که میمونن اونا به اصطلاح مثل گداهای خیابانی در روی خیابان نشینن. بینندگان عزیز، شما صحبت‌های مفصل و جامع جناب آقای غوث الدین را شنیدین و باز هم شما می توانید که آنها را مجددا گوش بکنید و با پیشنهادهایشان به خیر که رسیدگی نمایید. و ما 2 سوال داریم جناب غوث الدین گرامی و امیدوار هستیم که کوتاه‌تر برای ما توضیح بدهید و ما بسیار خوشحال میشیم. یکی این هست که اخیراً کمیسیون اتحادیه اروپا در امور مهاجرین اعلام کردن که ما قوانین دوبلین را لغو می‌کنیم. فکر می‌کنید اینها به ضرر مهاجرین هست و یا به منفعت و فایدهشان هست؟ ببینید شما وقتی اونها پیشنهاد میکنن اونا حتما دلایل خود دارن و برازی شاید که با مفاد مهاجرین باشه، ولی قوانین دیگه را خود نافذ کردن که روی مسئله پناهندگی و دیپورت ها باز یک ذره جدی‌تر خواهد شدن اونا. بسیار عالی. و سوال دوم ما این هست که ما خودم بیشتر تعداد زیادی از عزیزان و هموطنان ما میدانند که ما 1 دهه بیشتر در همون کشور ما زندگی کردیم. منظورم کشور یونان هست. ما در اونجا بودیم و در همونجا به قسمی میشه و گفت که ما پرورش یافتیم چون کارهای سخت را ما در اونجا انجام دادیم. و اون زمانی که ما در آنجا بودیم سفارتی وجود نداشت. فعلا سفارت دولت جمهوری اسلامی افغانستان در اونجا وجود دارد. آیا این سفارت کارهای را برای حل مشکل پناهجویان کردن؟ ما اتفاقا برای که از رکن سفارت که وجود مترجم بود و باشون صحبت داشتم
با یکی از هم‌صنفی‌های ما که در سازمان ملل در روت کرویتس کار میکنه با او صحبت داشتم. روت کرویتس مشکلات خود برای ما گفت که مشکل چه قسم ماجین حاضر نیست که با کورساشون بیان سهم بگیرن و بر مسئولیتایی که از طرف روت کرویتس براشون آماده میشه سهم نمیگیرن. ولی سفارت افغانستان دو پرابلم اساسی است که در بخش ماجدین فعالیت نیست، ولی سفارت موجود است. سفارت موجود است و شما متوجه باشید جناب احمدی صاحب از به اساس بنیاد قوانین بین الملل نظر شخصی ما رفتن مهاجر به سفارت افغانستان و مهاجر که از هر کشوری باشه رفتنش به سفارتش خلاف تقاضایش هست. مثلا وقتی که من میگم از افغانستان حکومت گریختم، یعنی من اپوزیسیون شدم به حکومت با ما اپوزیسیون شد. من چی گفته اینا رو پس و جبر داخل شدم که بگم تو برام کمک یا او از من حمایت کنه که این نفر از کشور ما به خاطر که با حکومت ما سازش نداشت یا حکومت ما را زمینه سازی نکرد گریخ فرار کرد و توی زمینه سازی برش مساعد کنم. الا که به اصطلاح سر مسئله دیپورتشن معامله نکنن ولی دیگه پستم. درست بسیار عالی. بسیار عالی، تشکر میکنم از اینکه واقعا وقتتان رو در اختیار ما گذاشتیم و ما از صحبت‌های شما و از چه دید و بازدیدی که اخیراً از یونان داشتیم ما حتما استفاده میکنیم و بینندگان عزیز هم از آنها استفاده خواهد کرد و در حد توان امیدوارم که تمامی ما و شما و بینندگان عزیز در قسمت راه حل‌های برای مهاجرین ما در یونان راه حل‌های را بیاندیشیم و کمک بکنیم. هر گفتنی و پیامی که شما داشته باشید در اخیر ما در خدمت هستیم جناب آقای غوث الدین گرامی. تشکر از شما. واقعا این پیام رسانی شما بسیار کار مشکل است و کار اساسی است، بنیادی است. صدای مردم به گوش مردم میرسه و رهنمایی سالم شما برای مردم مثبت تمام میشه. ما و شما از جامعه بسیار بدبخت آمدیم، کل وطنداره ما بدبخت است. این لحظه که در مو کمپای که به اصطلاح هر روز تظاهرات و زخمی میشن و بیچاره به جای و بی‌ها و بینان هستن، اونا هم حق دارن که زندگی کنن. پیام ما به تمام نهادهای دیگه افغانی است، در هر کشوری که هستین امکاناتی که دارین از امکانات خود تقسیم کنین با اونایی که آواره و در بدر هستن. خود ما تو اندازه که توانستم اندازه انجمن خود توانستم به 60 خانواده را کمک کردم و اگر هم به هر نهادی که در اروپا هستن با اونا هم پیوندی داشته باشن، امیدوار هستم که مشکل از اونا را بتونیم ما حل کنیم. تشکر، زنده باشی. خیلی متشکر و سپاسگزار هستم از جناب شما غوث گرامی و همچنان بینندگان عزیز. شما برنامه‌های ما ادامه دارد، مهمان‌های دیگری را ما از جاهای دیگر داریم که به زودی به سماع نظر شما عزیزان صحبت‌های شما خواهیم رساند. با ما باشید.